اگه پلتفرم داری، مارکت پلیس یا مشکل مرغ و تخم مرغ داری، استراتژی رشد پلتفرم رو نمیدونی، این ویدیو به دردت میخوره. پس با من همراه باش. سلام، امیدوارم که عالی باشید. من مانوئل هستم و تو این کانال از استارتاپ ها، کسب و کارهای اینترنتی و تمام مفاهیم و تجربه ها و چالش هاش صحبت میکنم. پس اگه تا الان سابسکرایب نکردید، حتما این دکمه سابسکرایب بزنید، زنگوله رو بزنید تا هیچ ویدیو جدید رو از دست ندید. لایک و کامنت کنید که برای من کلی انرژی خواهد داشت. خب تو این ویدیو میخوام در مورد 8 استراتژی کلاسیک برای رشد پلتفرم‌ها صحبت کنم. زمانی که شما توی مسئله مرغ و تخم مرغ گیر کردید، نمیدونی کدوم سایت رو افزایش بدید، کدوم سایت رو کاهش بدید، پس بدون فوت وقت میریم سراغ استراتژی اول. استراتژی اول follow the rabbit، دنبال کردن خرگوشت، حالا تحت لفظی. این داستانش چیه؟ داستانش که کلا بیخیال مقیاس پذیرشی توی این استراتژی. خیلی عجیبه ها، ولی خب ما متاسفانه مجبوریم توی یه سری از بازارهایی که سنتی هستن، ساختار بسیار سفت و نفوذناپذیری دارن، نیاز هستش که ما از این استراتژی استفاده کنیم. یعنی چی؟ یعنی که ما باید همرنگ جماعت باشیم، یعنی هر چیزی اونا میخوان رو بهشون بدیم، هر چیزی که باهاشون راحت ترن رو بهشون بدیم. یعنی دنبال فعلا اینویشن و نمیدونم کانال های عجیب و غریب نباشیم. بهترین مثالش تپسی تلفنی. تپسی میخواست وارد بازار افراد سالمند و پا به سن گذاشته که با تلفن اینترنتی بیگانه هستن و عادت دارن به این که تلفن به زنگ بزنن آژانس سر کوچهشون یا حالا تاکسی بگیرن. پس اینا اگر میخواد تارگت قرار بده، بعد ما چندی هم بیایم داد بزنیم که مثلا بیایید از اپلیکیشن استفاده کنید، اپلیکیشن ها بهتری یو آی دنیا رو داره. اینا رو اصلا اونا متوجه نمیشن، اونا عادت کردن تلفن بزنن. به خاطر همین تپسی تلفنی آورد. یعنی چی؟ یعنی که ببینیم اینا چجوری راحت ترن، یعنی با چی راحت ترن، همون رو بهشون بدیم. مثلا میاد محصولتون رو میبینه، اصلا دوست داره تلفنی مشاوره بگیره. همه اینا به اون سگمنت شما بستگی داره و میگیم تو این استراتژی بی خیال، فعلا با اینا پیش برو جلو. از یه جای اینا عادت کردم و یه جورایی اون روش سفارششون تغییر کرد، یعنی رفتارشون تغییر کرد، یواشاش دیگه میتونی وارد بازی نمیدونم اپت بکنی، سایتش بکنی. همین کارم دیجیکالا کرد. همون اول خب خودش انبارداری میکرد، یه جوری اصلا فروشگاه خودش بود. بعدش از یه جایی بعد اومد مارکت پلیس شد و اینجا این استراتژی داره میگه اوکی، اول همینجوری برو جلو، از یه جایی بعد که رشد کردی، یواش دیگه آدما که عادت کردن به این داستان، دیگه یواشاش بیار اوکی، الان که من یوزر دارم فلان، پس تو هم بیا بفروش، تو هم بیا از این پلتفرم استفاده بکن. مثال دیگه ای سمینار. ما سال 97 پلتفرمی شدیم، اما قبلش به جایی که بیایم به آدما بگیم بیاید مثلا وبینار برگزار کنید، خب اونا حالا وبینار چیه و قبل کرونا اصلا نمیدونستن وبینار چیه، کلاس آنلاین چیه. ما چیکار کردیم؟ اومدیم کلا خودمون برگزار کننده بودیم، یعنی خودمون تنهایی برگزار میکردیم و همون روش سنتی عملا، یعنی اون روشی که همه اونو اوکی هم باش. اومدن یوزر گرفتیم، یوزر بیس رو زیاد کردیم و از یه جایی به بعد گفتیم خب آقا پاشید بیاید از این سیستم استفاده بکنید. خب استراتژی دوم میشه پیگی پگ استراتژی یا سواری گرفتن. یکی از استراتژیایی که شاید اخلاقی بعضا نباشه، ولی یکی از بهترین استراتژیایی که شما میتونید در همون مراحل اول برای رشدتون استفاده کنید. این استراتژی چی میگه؟ میگه آقا از رقیبت کولی بگیر، از رقیبت استفاده کن، از دیتابیسش استفاده کن، از چیزی که الان آدما به عنوان جایگزین موجود دارن استفاده میکنن، از اون استفاده کن. از یه جای بعد یواش یواش دیگه خودت رو جایگزین کن. بهترین مثالش برای خارجی‌ها Airbnb هستش. Airbnb در همون فرایند اولیه خب مشتری اولیه نداشت، اون به قول معروف صاحب اقامتگاه نداشت. چیکار میکرد؟ میرفت در کریگ لیست خودش رو لیست میکرد و آدم ها می اومدن اون نگاه میکرد، به عنوان یک آگهی دهنده خیلی معمولی می اومد اونجا لیست میکرد و آدم ها می اومدن بهش سفارش میدادن. از یه جای به بعد خب آدم عجب چیز خوبیه این Airbnb، چرا ما از طریق کریگ لیست بیایم این کار رو انجام بدیم؟ و از یه جای بعد یواشاش مستقیم رفتن سمت خود Airbnb و شد آن که باید میشد Airbnb.
و همین اگه بخوایم مثال وطنیشو بزنیم، کریگ لیست ایرانیمون میشه دیوار. الان من که مثلا میخوام وارد یک بازی جدید بشم تو اقامتگاه ها، مثلا میخوام یه پلتفرم اقامتگاه داشته باشم، به جایی که بخوام برم از صفر شروع کنم، میتونم از یوزرهای دیوار استفاده کنم. به عنوان یک آگهی دهنده میام اونجا خودم ثبت میکنم، آگهی اقامتگاهامو میذارم، یکی که آدم میان ازش استفاده میکنن و از یه جا به بعد میگن که ادب چیز خوبیه، مثلا میگن خودت چیکار میکنی، من اینجا اینم سایتم. یواش یواش تو داری یوزرهای اون رو به سمت خودت سوق میدی. این میشه پیگی پگ استراتژی یا کولی گرفتن. درسته شاید اخلاقی به نظر نرسه، ولی به هر حال استراتژی خیلی جذابه که بزرگای کسب و کارم از این دارن استفاده میکنن. استراتژی سوم میشه استراتژی سیدینگ استراتژی یا دونه پاشی. این یکی از بهترین استراتژی در دنیاست، یعنی در تمام به قول معروف جای زندگیتون از این استراتژی احتمالاً دیدید یا استفاده کردید. مثلا همین ساقیای توی پارکا چیکار میکنن؟ میگن اوکی بیا مثلا این، حالا پارک مثال میزنم، حالا ماشاءالله دیگه از رگ گردن این ساقی به ما نزدیکترن. داستان چجوری؟ داستان میگه اوکی بیا مثلا این مواد رو بکش رایگان، بیا استفاده بکن، یواش یواش دونه میپاشه، از یه جای به بعد دیگه میگه اوکی از اینجا خب خوشت اومد، دمت گرم، دیگه از اینجا به بعد دیگه پول باید بدی. اما مثال دیگهش میشه دستگاه قند خون. اینا میان دستگاهش حالا رایگان یا ارزون در اختیارتون قرار میدن و از یه جای بعد این کیتای تشخیصش دیگه چون تکرار پذیر هستش، الا ماشاءالله دیگه شما بهش نیاز دارید. پس با یه دونه پاشی وارد اون بیزینس میشید، یعنی اون بیزینسه به شما قفل میشه، به خودتون اومدید دیگه دیدید قفل این بیزینس شدید و همینجوری داره تکرار میکنید. پس این سیدینگ استراتژی اقسام مختلفی داره که میتونید بیشتر در موردش سرچ بکنید. استراتژی بعدی میشه مارک یوزر یا پوشش کاربر. این چی میگه؟ میگه که آقا شما باید روی یک برندی سوار بشی، یعنی یه چیزی که کاربر داره، دنبال کننده داره، بعد سوار اون بشی و کم کم بیزینست رو رشد بدیم. این بازی مارک یوزر بیشتر روی بحث اولین کسی که اینو منتشر کرد، اولین کسی که اینو وارد کرد، انحصاری برای اون داره تولید میشه. مثلا ما دیدیم دیگه سریال های شبکه خانگی، حالا پلتفرم های اینترنتی مثل فیلم و فیلمنت، بازی اصلشون روی این بازی محتواست. یعنی هر چقدر ما بتونیم مثلا مهران مدیری رو داشته باشیم که بیاد سریال ایکسش اولین بار در کجا داره انتشار پیدا میکنه یا اولین بار در اختیار کیه، اینجا چون یک سری کاربر دنبال کننده مهران مدیری هستن و البته اون سریالا رو میخوان، بعد میان در پلتفرم مثلا فیلمنت یا فیلمیو دارن از این استفاده میکنن. یه مثال دیگهش میشه فیفا یا حالا FC 24 مثلا FC 25 FC 26. الان دعوا سر این که اول روی PS5 باید منتشر بشه یا روی پلتفرم ایکس باکس. به خاطر همین هر کسی اینو زودتر بتونه بگیره و زودتر بتونه انتشار بده، برنده بازی اونه. یا مثال بهترش رو بخوام بزنم، مثلا اولین مجموعه‌ای که بتونه آیفون مثلا 16 پرو مکس رو پیش فروش کنه یا بفروشه یا انحصار ورودش رو تا یه مدتی دست بگیره، تمام اینا میشه مارک یوزره و خیلی میتونه کمک بکنه توی مقطعی رشد خوبی رو شما تجربه بکنید و هر چقدر اینو بتونید تکرار بکنید، این اولین ها رو، اختصاصی ها رو توی پلتفرمتون بیشتر بکنید، شما برنده اون بازی خواهید. استراتژی بعدی رشد یه بره من بهش میگم یا سینگل ساید استراتژی. میگه به جای اینکه شما حالا هر دو رو با یه نسبتی رشد بدی یا اصلا هر دو تا رو با هم رشد بدی، میای فقط میچسبی به یک ساید، میچسبی به یک ور. مثلا این استراتژی میگه که اوکی یکی از سایدها میتونه با خودش یوزر بیاره. مثلا ما در این سمینار میگیم که اوکی ما اول میریم سمت برگزار کننده ایونت، این برگزار کننده ایونت رو ما اگر زیاد بکنیم به تبع خودش با خودش یوزر میاره. اگر بتونیم این استراتژی رو داشته باشیم و اینو رشد بدیم تا اینکه مثلا 1000 تا 2000 تا برگزار کننده بیاد، هر کدوم هم متوسط 100 نفر 200 نفر هم با خودشون بیارن، یه عدد بسیار خوبی میشه. یعنی عملا ما یک ساید رو بزرگش کردیم، اون ساید رو با خودش آورده، یعنی ساید دوم رو با خودش آورده. خب میرسیم به استراتژی ششم، استراتژی ایونجلیزم پرودوسر یا تولید کننده بشارتی. این داستان چیه؟ خیلی این استراتژی
پرکاربرده خیلی بهش توجه بکنید. یعنی اینکه آقا شما برید پیامبرها، به قول مراجع تقلید هر کدوم از دسته ها رو شناسایی بکنید و اون رو به هر قیمتی که شده وارد کسب و کارتون بکنید. مثلا من نمیدونم این سمینار اگه برم تو حوزه استارتاپی، مثلا یکی دو تا از آدمای خفن این حوزه رو بگیرم بیارم و بذارم توی سمینار که وبینار برگزار بکنن، آدمهای دیگه هم شاخکشون تکون میخوره و میان برگزار میکنن. حالا فرق این با استراتژی مارکت یوزر چیه؟ اونجا قرار بوده که اون آدم خفنه یا اون برند خفنه یا اون اتفاق خفنه یا رونمایی خفنه یوزر رو خودش بیاره. اینجا قراره شبیه خودش رو بیاره، یعنی سایت خودش. اینجا ما مثلا در نظر بگیریم یه سایت برگزار کننده داریم، یه سایت شرکت کننده داریم. تو اون استراتژی مارکت یوزر قراره یه برگزار کننده با خودش یوزر بیاره، یوزر خیلی زیادی بیاره. اما تو این استراتژی یک برگزار کننده قراره برگزار کننده های دیگر رو بیاره. مثلا من به عنوان پلتفرم مثل فیلمنت یا فیلمون میرم مهران مدیر رو با خودم اختصاصی قرارداد میبندم. این چه کمکی میکنه؟ آدمهای دیگه، یعنی تولید کننده های دیگه، بازیگرای دیگه، کارگردانای دیگه شاخکشون تیز بشه که اون چیه، چیکار داره میکنه، پس منم برم اونجا. یعنی عملا شما دنبال سلبریتی ها نیستی تو این استراتژی. ما اصلا با سلبریتی ها کار نداریم، ما با اون آدم خفنای اون حوزه که همه قبولش دارن، یعنی دنبالش میکنن که آقا داره چیکار میکنه منم برم ازش کپی بکنم. مثلا فلانی داره میره توی سمینار رویداد برگزار میکنه، منم برم، یعنی من جانمونم. یعنی عملا چون من اونو دارم دنبال میکنم. اون عمدتا سلبریتی نیستا، یعنی اصلا ما با سلبریتی یوزر میارم، من قراره همکارای خودمو بیارم. پس این استراتژی بسیار بسیار مهمیه. میرسیم به استراتژی هفتم، بیگ بنگ استراتژی. خب این استراتژی نیاز به منابع مالی، سرمایه‌گذاری مالی و ریسک بسیار بالایی داره و عمدتاً ضامن موفقیت شما نیست. مثلا مثالهاش میتونیم به دینگ بزنیم. نمیدونم یادتونه تاکسی اینترنتی دینگ که اومد با علی دایی بیلبورد گذاشت، کل ایران رو بیلبورد کرد و ورود جدی میخواست انجام بده ولی متاسفانه نتونست موفق بشه. این خب یه بیگ بنگیه که میخواست دوتا وجه رو با هم بزرگش بکنه. یا مثال دیگه بایا که اومد با آقای انصاری این کار انجام داد، کل سایت و نمیدونم تلویزیون رو باز میکردی، بیلبورد نگاه میکردی، اینترنت رو نگاه میکردی، این بایا بود. این میشه بیگ بنگ، یعنی همه جا تو رو به من یک انفجار بزرگ اطلاع رسانی که همه آدم هر دوتا سایت تو رو ببینن. حالا چرا میگم این خیلی ریسک داره؟ به خاطر اینکه اگه تو اون ارزش پیشنهادی خوب نداشته باشی، اون کور خوبی نداشته باشی، خدمات خوبی نداشته باشی، آماده این رشد سعی نباشی، به شدت زمین میخوری. پس باید یه چیزی داشته باشه که این بیگ بنگ رو استفاده بکنی. به خاطر همین خیلی خیلی استراتژی ریسکیه. برای اطلاعات بیشتر مثلا در مورد این من پیشنهاد میکنم گفتگویی که با شهاب شهبازیان عزیز داشتم که اینجا میتونید برید نگاه بکنید، در مورد اتاقک اومد صحبت کرد و اینو کامل در موردش با هم بحث کردیم. خب میرسیم به استراتژی آخر، میکرو مارکت یا بازارهای خرد. این استراتژی چی میگه؟ میگه آقا من باید اون بازارهای خرد، سگمنت کوچیک رو هدف قرار بدم، از اون سگمنت یواش یواش شروع بکنم و بزرگ بکنم. مثلا دیجیکالا ابتدای فعالیت اومد فقط بازار دوربین رو تمرکز کرد، بعد موبایل رو اضافه کرد. این عملا آدما به عنوان یک پلتفرم بررسی دوربین بهش نگاه میکنن، ولی از یه جای بعد یواش یواش موبایل رو اضافه کرد و همینجوری ادامه داد. این خیلی کم ریسک ترین و بهترین استراتژی هستش برای شروع فعالیتتون. یعنی داره میگه یه نیش مارکت رو شناسایی بکنید، اون رو کم کم تو اون بازار بزرگ بشید، یواش یواش بازارهای دیگر رو هم همین اتفاق برای خودتون رقم بزنید. توی سمینار همین بود. ما اومدیم اول سگمنت استارتاپی رو شروع کردیم، یواش یواش وبینار و آدمای مختلف اون حوزه رو آوردیم، کم کم برای خودمون یک بازاری رو ایجاد کردیم، لیدر اون بازار شدیم. بعد اومدیم دسته بعدی، مثلا بازاریابی، بعد نمیدونم زبان، بعد مالی و همینجوری یواش یواش دسته‌های مختلف رو موتور اون دسته بندی رو روشن کردیم. عملا شما به عنوان صاحب کسب و کار، صاحب اون پلتفرم، وظیفتون اینه که موتور هر کدوم از اون دسته بندیات رو روشن کنید. مخصوصا مثلا جایی مثل دیجیکالا، ای سمینار و امثال اون که دسته بندی های مختلفی دارن.
خب من سعی کردم خیلی خلاصه و مفید 8 تا استراتژی رو بهتون بگم. هر کدوم از این استراتژی کلی صحبت داره، پشت ساعت‌ها میشه در موردش صحبت کرد، کیس‌های مختلفی رو در موردش بحث کرد و در نظر بگیرید که اینا باید ترکیب هم بشه، یعنی همش نمیتونید فقط از یه دونه استراتژی استفاده کنید، چند تا استراتژی از استفاده می‌کنی، یواش یواش این مرغ و تخم مرغ رو برای خودت توازن ایجاد می‌کنی. خب اگه خیلی بیشتر میخوای، من یک کارگاهی رو برگزار کردم کاملا تجربه محوره. من نه تنها 8 تا اینا رو کامل اونجا توضیح دادم، 30 تا دیگه و در کنار 60 تا دیگه میگم مجموعاً 60 تا استراتژی رو اینجا تو این ویدیو توضیح دادم. کد تخفیف ویژه شما رو هم زیرنویس میکنم هم توی کپشن میذارم، اگه دوست داشتید برید خریداری بکنید، استفاده بکنید. خب مرسی که تا الان با من همراه بودید. یه قسمت دیگه هم از سری ویدیوهای رود تو استارتاپ فصل دومش تموم شد. انتقاد کنید، نظر بدید. این کامنت ها رو برای شما گذاشتن، آقا کامنت بدید، ویدیو رو برید نگاه کنید، اصلا کامنت نداره. اینجوری من حس میکنم که یا خوب نبوده یا خیلی کامل بوده. کامنت بدید، سوال بپرسید، من بهتون جواب میدم. اگه تا الان سابسکرایب نکردید حتما این کار رو انجام بدید، زنگوله هم بزنید که اگر ویدیو جدید اومده ببینید. لایک هم که بکنید، هر خب یه لایک دکمه است، کار خاصی نداره. دمتون گرم، خیلی ممنونم که با من همراه شدید. تا ویدیو بعدی، فعلا.